ماما این کلیدا رو نباید بگیر. اینا رو برو. اونا اگه گم بشه دیگه پیداشون نمی‌کنی. برو بریم. کلیدا ماشین چرا کردم؟ گذاشتم اینجا. ماما یکی میاد میره تو اتاق خوابت بعد دیگه حیات میشه اگه میتونی بس لازم میگرسته برو تا بریم چرا میخوره؟ روزه ابو میخوره؟ روزه بلکن میگه چی؟ وقت میگه چی؟ وقت میگه چی؟ دسته بده به من وقت میگه چی؟ روزه در میگه من میخوام برم وقت بسن اینجا روی چربت بکنم خرگوشه میگه چرا؟ خرگوشه میگه چرا؟ وقت میگه چی؟ کدوم خرگوشه؟ اون چرا دارم سریشه میگه برو این مال لنا ما هم نداری دست بزنی بهش باشه فعلا برو دفعه تا برات توضیح بدم برو یالا یالا خب مامان سلام تاج خیرم بیا جفتله بوریم تا بیا دست دامان چشید اتونه به زینب تی دو چشمی همه دلمینش درد شیشه ربی کشش بخوام برام نانو پرشنی کنه تی دوش امیدوار محمد جانا یه نوبتی سیزک دوش من چشید ماما مرکام بذار بخواب بیا علاجی خوب ایگان نه بده بابا دستور رو باید جفتله بوری ببرن تا جفتله بوری دورش مختار جایده برو کنم چیکار میکنی ماما؟ اینا ریختم تو دستم جاروش کدوم جفتل؟ همین تو نانه ده کی بابا پیشه؟ تایمو آجی پرش اولو و جابا
تمام ها خویا درش این چند دارم؟ نه من کشی زیده من خیره گینه هایا خیره کشی هر سالی باید برادر یه وسی بیاری آوه بی یه دوست روزی بردو زینه؟ نه نگو مثل چه؟ همه آهن بیده ها اینو ها که با یک و 300 مخه شکره چند ازو بیده یه دست روز آورده شو بگه دایم و بفروشه شو درته شو مکار تا جون بگو باید سنه بیده شما دست دار چقدر بلی داری. چقدر بدی دارم؟ ها ایران بومن وارد خیره سوار Böyle mamani götürüyor. Yer sabırındasın. Bir müsaade sürdürüyor. هنا فرصة سلام کفشات لنا کجا؟ Sen ne mi yapıyorsun? بریم ماجی؟ Al. Sen beni kocam. جلو بشه آجی ننانه بینه پشت با جلو بشه خب باشه بغل افتادی. Nasıl dan? Aferin. Aferin. من خیلی ستایشون مسلم یا؟
بشی با مامانی برن تا ما درست کنم سیت و ستی بیو باشه؟ از دختر ما بیا چیوشن بیا آره مخاطر چیوشن؟ مامان میگم من هر جا بودم تو هم حق داری همونجا باشی. من نمیتونم تو رو ول کنم اینجا. مامان هوا بسته بی ها کار داری؟ میرم خداحافظ. قربونه دست در نکنه. خداحافظ. پا درست کنی؟ ما گستن مونه گشنش من دیگه دوست ندارم بلش کن اصلا حرف خواست خیره بمونه ما اجازه ندارم گفت میو خوش تنام هر وقت مامانش هر جامون به این دانی آره نه دیگه هر وقت مامانش ما اون میخواد تخم مرغ سیب زمینی درست کنه. من الان برای تخم مرغ سیب زمینی برای مامانی برای درست بیا مامان تو باید تو قلب مامان باشی. برنج خالی ندارم خودم مامان گوجه بادنجون میخوای؟ این درست کردم نخوردی چی؟ این فعلا تخم مرغ درست کردم. تخم مرغ طبیعی خوشگلی چی؟ باش گوجه بادنجون هم درست میکنم. تو بیا اول تخم مرغ درست کنیم بخوریم گوجه بادنجون برای نهار درست کنیم باشه؟ برو صندلی تو دستشویی بیا بذار زیر پا باشه بیا باش دخترم نه بیا ولش کن نه آشپزی کنی بیا بریز توش خب حالا اینو باید بذاره بیا نه
تا دونه از اینا باش کنم بریزم تو سرخ باشه. خوشمزه میشه. نه برای تو تهدیدی درست میکنم. این برای من هم نیست. اینی؟ مال تو جدا میذارم این برش. کلا تو هم از اینا میخوری؟ بسیار زنگیزه رو باش چه بزنیش؟ فلفل بزنیش؟ کوه؟ من فلفله؟ کوه اینو؟ ماه خمیره مامایو مستقیم کنید فلفل نبین چه ریزه بشکن ببین چه تیزه نمیدونم فلفل ها مامان جونت کجاست نمیدونم ولی کنجد میتونم بریزم من کنده میگم یه خیارشو در بیاری باشه مامان هست 3 تا دونه است به خدا 3 تا دونه است لنا بتا نشونت بدم جون مامانی تو که اینقدر بهونه گیر نبودی مامان قربونه چشای قشنگت برم بیا تا چطور نشونت بدم نگاه مامان آفرین ببین بیا نگاه کن این مال لینا این امیموسا اینم ماما 3 تا دونه ندیده بودیش؟ حالا ببینیش باش تصادف شد برو خطرناک این در بیارم باشه سر برو برو ماشاءالله اما بفرمایید غذا بخورید بشیم آره میخوام درش برم این برای اما بیا غذا خوشمزه داریم غذا خوشمزه داریم غذای خوشمزه داریم رفت مامان بزرگا ببره هم مامان جون ببره نه گونه باید 2 هفته دیگه تو گچ باشه زود خوب بشه چطوری شکست؟ افتاد زمین نه خدا چیکارش میکنه؟ کیا؟ نه خوبش میکنه خدا کشته؟ نه مامان حالا نکنه خدا تو رو بود چرا؟ من نداشته بسه وای مامان کی اینا رو یادت داد؟ ماما هوا ماما ساده؟ به خاطر همین میگم نرو اونجا
باش کدوم هم میخوای؟ اینو میخوای؟ شوشیشو. نه خوردی؟ سلام مامان جان. سلام. مامان جان گز داری بیاری برام؟ نمیدونم دو ندارم. بنا داری؟ نه. خب خوردیشون. ما یه قاشق بده تمام نمیاره. سلام. خوبی نه؟ بهتر رو بی دسته؟ بهتر دسته؟ قربونت برم. نیست که نگیره اما یک داشت نگیره 2 هفته دیگه. خب فدای سر. دم هم برامده وات سر تیلا. داره بشی؟ نه. دادم او اینجا پیش یه اونه ما. برم. ببینی با همون یه درس هستیم آشپزی کنی تا بیام. من نیتری. قربونت برم. زیمنومه خالته بری؟ خالته میره یعنی خواست بیا من با تیمون خب؟ ده من اساسن ده راهود من استانه چه بیارم نمیخوری؟ بیا بیا جو مامان. جان. نه. نه جو نه. امناس. راه تا یه راه به فلک کنه مامان صبح رو جمع میکنی یا بیام جمعش کنم؟ میتونی جمعش کنی؟ فرمانه نه عزیزم میکنم ببینی صبح رو جمع کنم نه باید این تخم مرغ تا آخر بخوری باشه میاد میخوره. بذار تو بخوره. میذارمش فقط این رو جمع میکنم نون بذار. نون میخوای بخوری مامان؟ آره یکی نون آفرین دختر. بلد مامان دخترم دیگه صبح بلند میشه از خواب صبح بخیر میگه بعد میره دستشویی بعد صورتشو میشوره بعد دندوناشو مسواک میزنه ماشاءالله عزیزم. حالا خود من که هست همون کارا رو میکنه دخترم ببینم. اما خودم که دارو زنی هم آقای کمالی میخوای هم باید. من نمیشه برات بخرم. اینو من خریدم برای تو پیزا بزنی. اینو من خودم براش خریدم تو من خونه ما بزنی. اینو من خریدم براش تو برو یکی براش بخر باش. من یکی براش بخرم. اینجا میخوای بخوری؟ چرا این نه تخمای دوری خوردی درست کردی؟ یه مال ببین اون خواهد سیلی نداشت کن سفتو بیابی نه جون تو با؟ آتو تو با؟ تو باید چه کنی؟ تنه نه دست نداره. یه دست تو نه خب نه چکار کنم؟ ما چه کنم؟ نه کارش نکن. ما دست مال بازی کنم نه میگه تو که دستت اینجوریه تو بشی رو تو بازی میکنم. ما هیچ مامان جونم خیلی رحمه مگه پا ندارم؟ خب منم اپسیله همه جور نگوش شده رو دست ندارم یه دست دارم مامانی بگو چون بازی کنم. چجوری چوب بازی میکنی مامان؟ تنبکه نه چقدر من تو باغ وقت من چون میگیرم خود تو دستم پا ندارم دست که دارم وقتی میزنم تو گردنت بعد نه دست نداره اما وقتی پا نداره منظور که آدم گیری نه اگه شروع بکن
یه چاکش کنی ماما؟ نه اندی چه شدم؟ عندي گلو اینکی کشونه دیوار جسكا يمكن اینطور لازم شام زندگی بگوشی میدی؟ اینطور کش کن چند رو کش کنم؟ همه طوری دش یه روز با هم رفتیم خب وقت میریم اونجا نه هم میبریم میایم بریم الان؟ میایم فردا بریم؟ آره میایم فردا میایم نه من میخوام فردا بیام کمکتون. بگو دایی علی هم میخواد بیاد شما هم بیاین. بگو لینا بگو این چند روز بارون بود بعد دیگه ما نتونستیم بریم اونجا کار کنیم چون شلی میشدیم گلگلی میشدیم بیافتی میافتادیم. من میخوام بریم تو با که من نبرده وقت بازی بریم برف باش بدی شور بخوری تو باز که برف نداره ما اونجا که رفتیم با بابا تینا اونجا برف داره اونجا برف نداره تو باغ برف داره؟ تو باغ برف داره؟ نه نازگو برف نداره باید برای گلواره چه نه؟ گلوار ها اون گلوار باید برای گلوار تشنه خرفی خرد تشتتون بخرده؟ بابا نگفتی مامان جونم کرد؟ ماما شلوغ بیاد با شلوغی من هم بردید تو شلوغی ماما اینطور گو استور منم با تو سرسره میکردم میرفتم فهم که نداشتم طوری نبودم ماما وقت با شلوغی وای ماما این چیز نشد نه نرگس من بهار من بهار و نرگس هم بودن دیگه کی بود؟ دیگه ارفون لینا به مامان جون گفتی آتیش درست کردی؟ دیگه چیکار کردی؟ آتیش رو برف درست کردی؟ نه همونجا که بگو براش تعریف کن. بهار بی سور خردیم گل من نزا یعنی بهار اینا؟ ها؟ نزا ببین آفرین دوستات بودن یکم بیاد نزدیک مامان جون یکم بیاد نزدیک مامان جون براش تعریف کن. دوستات بودن ماما بهار اینا دوستات بودن لینا مامان بهش بگو که چوب بردی بعد چای درست کردی با نرگس با بهار اینا رو هم تعریف کن براش. نرگس نکماتون چه بهار من خود تو چی بردی پیش مامانش؟ بهار چی برد پیش مامانش؟ گفتی میخوام گفتی به مامان گفتی چی بهم بده میخوام ببرم اونا پیش مامانشون آوردن؟ دیو اولا من پیش مامانم دیو آفرین آره یکی مامان یکی پیش مامانش رفت قند آورد یکی چایی آورد یکی یعنی لیوان می‌خواستن. یکی کتری یکی قوری من به لینا لیوان و قوری و چایی دادم آره؟ وقت چای درست کردن خورده؟ بعد اولختی و پول و چه؟ قوری؟ بعد نه توری خواست بود قوری مامان چه منش بی؟ می‌مونه آره، که قوری آره، درست قوری. درست گفتی عزیزم من یه چیز نفهمیدم درست گفتی قوری بود. خب بعد چیکار کردی؟ بعد رای اولختی و داشته رو افتاد هنی با خاله بی بهار خاله بود پس چی بودی؟ ما آجی بار تو آجی بهار بودی او یکی نرگس چی بود؟ نرگس مامان من چه بازی خوبی دیگه کردی چیکار کردی مامان من خبر نداشتم مامان چه لیوان نیورده ایرون کجا اینجا؟ چرا من نیاوردی؟ چرا اینجا؟ نیاوردی؟ اینجا؟ اینجا نه اینجا نه همونجا اون که تو یه رفتی دونه دادمش خب یه دونه این اصلا خب نفهمیدم هر کی پیش مامانش میرفت یه چیز میگرفت من قوری و چای و لیوان بهش دادم یکی پیش مامانش یکی مامان نرزه آره. بهار نه نرگس مامانت بود دوستش داشتی؟ آره؟ علکی الکی بود؟ اما یعنی این باز الکی بود ها؟ خب دیگه چیکار کرد؟ دیگه چیکار کردی من مامان؟ نبودم اونجا خب منم ببردی برای مادر بزرگ اونا دیگه بلالی هم کردی؟
بلالی باتی الکی آش هم خوردی؟ بود آش غذا آش مامان نرگس ها خوردی؟ آش خورد بلالی اومده بود خورد، رفته بود چای آش نرگس ها خورد دیگه مامانش بود وقت نرگس اومد پیش مامانش گفت نه آش من ها خورد دوباره بهم بدین دیگه آش نبود گشتم اینجا نه دیگه چی کار کردی؟ اون موقع که رفتی تو گلر چی کار کردی؟ سر کردی؟ سنگ نبود اونجا فاد بخوره به سنگ چی نبود مامان